این هفته خبر تو خبر داره براتون از بادهای تند جهانی که در حال وزیدن و حسابی ریش و عمامه آخوندا رو پریشون کرده. پاسدار بسیجی‌ها هم با رو کردن این کمدی استنداپ های قدیمی دنبال این هستن که یه جوری به خودشون روحیه بدن و جلوی موج ریزش رو بگیرن. من به شما بگم امروز اگر جمهوری اسلامی به امریکا حمله بکنه، امریکایی‌ها توان پاسخگویی نظامی ندارن. خواهند اومد دست دراز کنن برای مذاکره که آقا بیاید جوری حل و فصل کنیم. نه تنها نمیتونن حمله کنن، بلکه اگر بهشون هم حمله بکنیم نمیتونن جواب بدن. واقعا اینجور هست. با کدوم اقتصاد میخوان بجنگن؟ با کدوم پشتوانه مردم خودشون؟ با کدوم پشتوانه تو مردم ایران؟ با کدوم پشتوانه تو افکار عمومی دنیا؟ با کدوم ارتش روحیه دار؟ اصلا همه جا در محاصره ما هستن. البته جوانای ایرانی هم اینجوری به ریش عظما و شعاراش میخندن. البته این فقط وضعیت داخلی عظما نیست که به هم ریخته، مزدورای خارجیش هم یکی یکی در حال اوراق شدنن. یادی کنیم از این افشاگری درباره نایاک که این روزها تو کل فضای مجازی پر شده. نایاک رو آقای ظریف ساخت. آقای ظریف اعتقاد داشت که باید ایرانی های امریکا رو چیز که سازمان داد و از اینا استفاده کرد برای جمهوری اسلامی. تو این هیروویر عظمای گردن شکسته که خودش اصلی ترین عامل نابودی اقتصاد ایرانه، روز اول عید رفت مشهد و از این روزه های مسخره خوند. جوانهای ما تعصب دارن نسبت به فوتبال. فلان تیم فوتبال یکی طرفدار تیم قرمز، یکی طرفدار تیم آبی است. با تعصب حتی تیم‌های خارجی، یکی طرفدار تیم رئال، یکی طرفدار تیم اینها تعصب نسبت به این تیم‌ها دارن. اگر همین اندازه تعصب رو نسبت به اقتصاد ملی و تولید داخلی داشته باشیم، بسیاری از کارهای ما اصلاح خواهد شد. حالا این شما و این چند تا نمونه ساده از کالاهای ایرانی در حاکمیت ولایت فقیه از ایران خودرو گرفته، EF7 مالتیپلکس، پای گازسوز، گاز بده، موتور سالم، هیچ اشکال فنی هم نداره. منتها وقتی شیشه شاگرد رو میاری پایین به این صورت ماشین خاموش میشه. شیشه شاگرد ماشین خاموش شد. ایران خودروی ملی. تا سویچ های قلابی پراید. این سویچ واسه این 206 درش قفل شد. این سویچ واسه این 206 که درش قفل شد. حالا با سویچ این 206 این 206 رو وا می‌کنیم. خیلی راحت. حالا با سویچ این 206 این 206 رو وا می‌کنیم. ایران خودرو دوست داریم. و شیر آبی که خودتون ببینید. در این قسمت شیر آبمون تبدیل شده به جاروبرقی. الان مشاهده بفرمایید. رفت. آخر ختم به جای حمایت از کالای ایرانی یک شاعر بسیجی رو میارن که جلوی خامنه‌ای از این هزلیات بخونه و عظما هم بگه آفرین. در همین حال و روز وانفسا می نویسم چنان که میدانی، می رود رو به سمت ویرانی روزگار جوان ایرانی. هر که تولید می شود هنرش، آنچنان می زنند توی سرش که بریزد تمام کرکوپرش و در آید ز 6 جهت پدرش. چوب قاچاق از قضا و قفا می خورد چون چماق بر کمرش. آفرین. بعد هم هرچه دست و پا بزند در نیاید حقوق کارگرش. عاقبت خسته می شود روزی از همین کار مفت بی ثمرش.
میزند توی کار دلالی تا که محسوس تر شود اثرش. البته از حق نگذریم یک کالای ایرانی خوب تولید کردن که حتما باید تو خبر ازش بگیم. این شما و این آژیر ظهور امام زمان. ظهور حضرت ولی عصر. اللهم صل این هم تصویری از وضعیت اقتصاد ایران در سال 97. شیخ فری اول سال نو یه SMS برای مردم ایران فرستاد تا با شیادی به مردم تبریک بگه. چشمه ای از واکنش‌های مردم به این حقه بازی شیخ فری رو خودتون ببینید. جوابم بده. فکر نکردم. چه خاطر واقعیت رو بگم. وقتی دلتون پر باشه سعی می‌کنم سکوت کنم. جواب نمیدم. چون برام مهم نیست. میگم رئیس جمهور ما خسته شده. اون کلیدی که دستت گرفتی وقتی بی جواب و خاصیته SMS چه تأثیری در حال زندگی این مردم. این شما و این یکی دیگه از اظهار نظرهای آخوندهای خشکمغز درباره حقوق زنان. و تقسیم میکنن یا همواره مقایسه میکنن زن رو با مرد و احساس میکنن که اگر مساوات ایجاد کنن بین زن و مرد این باعث میشه که حقوق زنان رعایت شده، در حالی که این غلطه. سنگ یه حقوقی داره، شیشه یه حقوق دیگه‌ای داره، هیچ ربطی نداره. هر جنسی متناسب با خودش. اون کسانی که وانمود میکنن عدالت جنسیتی به این است که در همه میدانهایی که مردها وارد میشن زنها هم باید وارد بشن، اینا خیانت میکنند به اعتماد زن و به حرمت و شخصیت و هویت زن. این هم روزه ای از سلطان شکر، اون هم در شرایطی که بسیاری از مردم حتی هزینه تأمین ابتدایی ترین مایحتاج خودشون رو هم ندارن. مردم هم نباید خیلی اصرار داشته باشن در بعضی چیزا. به عنوان مثال ما میبینیم عده زیادی درباره مثلا قیمت مرغ دارن فریاد میکشن چرا اینطور شده. حالا آدم اگر مثلا نخوره چه میشود؟ من بدون اینکه تحریم به کسی کنم میگم تحریم نمی کنم، خودم تصمیم گرفتم نخورم، این چه میشه؟ آسمان به زمین میاد، زمین به آسمان میره. اکثریت قریبه به اتفاق اطباء میگن مواد گوشتی غذای مناسبی برای انسان نیست. البته این فریبکاری ها در رابطه با آخوندا تازگی نداره، اینها سالهاست که این کارن. یکی دیگه از دستاوردهای جدید نظام تفکیک جنسیتی در بازدید از حمام فین کاشانه. یعنی یه بنای تاریخی رو هم نتونستن تحمل کنن و زنون و مردونش کردن. حمام فین کاشان هستش، همونطور که می‌بینید زنون و مردونه کردن. آقایونا این بر نگه داشتن تا خانوما برن، الان نوبت آقایون بفرستن که بعد خانوما منتظر بمونن دیگه برای حمام فین کاشان، مکان تاریخی. یکی از موضوعاتی که امسال حسابی مردم رو شاکی کرد مراسم آبقوره‌گیری در تیویریش، اونم در زمان تحویل سال نو بود. یا مقلب القلوب والابصار یا مدبر اللیل والنهار یا محول
فلا الحول. البته مردم ایران کاری به این آخوندان ندارن و از هر فرصتی برای جشن و پایکوبی و برگزاری مراسم عید نوروز استفاده میکنن. مثلا این هموطنانمون که تو هواپیمای تهران قبرس به محض عبور از مرز سال رو اینطوری تحویل کردن. معمولا صدای بوق اعصاب خورد کنه، اما در پایان میخوایم توجه شما رو به صدای بوق‌های جلب کنیم که نه تنها اعصاب خورد کن نیستن بلکه خیلی هم شنیدنیه.